رادیو ممنوعه. رادیو ممنوعه. سلام عرض میکنم خدمت تمام مخاطبین عزیز چنل رادیو ممنوعه. امروز اومدیم تا براتون داستان یکی از اعترافات عزیزان رو بگیم. ضمناً این رو بگم که برای حفظ آبروی اشخاص اسمهایی که در داستان گفته میشه با اسمهای حقیقی متفاوته. قبل از اینکه بریم سراغ داستان یادتون نره چنل رو سابسکرایب بکنید و اگر از داستان خوشتون اومد ویدیو رو لایک بکنید و اعترافات خودتون رو میتونید به چنل تلگرام ما که آیدیشو در دیسکریپشن میذارم بفرستید. سلام به عزیزان رادیو ممنوعه. من داستانهای شما رو گوش میکنم و بسیار پندآموز هستند و لذت میبرم و عزمم جذب شد که داستان زندگی خودم رو براتون به تصویر در بیارم. کار خوبی کردی. این داستان مربوط به 10 سال پیشه. من در یک خانواده بسیار متحجر و بسته زندگی میکردم. ما 3 خواهر و برادر بزرگ بودیم. من دختر بزرگ خانواده بودم. پدرم مردی مذهبی بود و مادرم هم پیشرو پدرم بود. پدرم مرد زحمتکش بود و همیشه دنبال یه لقمه نون حلال بود. با عموم سوپر داشتن و با هم شریک بودن و به هر زحمتی خانواده‌اش رو تامین میکرد. من 18 سالم بود. دختر بسیار زیبا و زبلی بودم. مثلا یک چیزی بودم. دوست داشتم امروزی باشم، درس بخونم و نظرم بود برم دانشگاه و مامایی بخونم. من دوره راهنمایی رو تموم کردم و وارد دوره نظری شدم. سال دوم دبیرستان بودم که پدرم یه روز اومد خونمون و مادرمو صدا زد و گفت دخترم ما رسم نداریم که دخترای ما درس بخونن. من میخوام ازدواج بکنیم. مادرم کمی مخالفت کرد و گفت حاج محمود درس خوندن که ایرادی نداره. در عوض منیر دخترمون درس میخونه و دکتر میشه و باعث افتخار هممون میشه. اما پدرم کاملا مخالفت کرد و گفت برادرم یک خواستگار خوب برای دخترمون در نظر داره. دختر که همیشه خواستگار نداره رو کرد به مادرم و گفت خانوم مخالفت نکن. بذار دخترمون بره دنبال بختش، تشکیل زندگی بده. موردی که پیدا شده از سرش هم زیاده. من خیلی ناراحت شدم و اون شب تا صبح نخوابیدم که برای چی بابام اینجوری راجبم حرف زده. فردا صبح که مثل همیشه بلند شدم کارهای مدرسه‌مو کردم و خواستم برم، دیدم پدرم رو کرد به من و مادرم گفت مثل اینکه شما حرفای منو جدی نگرفتید. کجا منیر خانوم؟ دیگه دبیرستان نمیری؟ صبر کن خواستگارت قرار روز جمعه با خانواده‌اش بیان. اگه همدیگه رو پسندیدید میتونی ببینی اگر ایشون گذاشت توی خونه خودش بری درس بخونی که هیچ. اما اگه نذاشت نمیری درس بخونی. خیلی ناراحت شدم و تا اونجایی که میتونستم گریه کردم و خواهر مادرم هم با من زار میزدن. نمیشد کاری بکنم. دیگه باید تابع روزگار میشدم. خلاصه 1 هفته تا روزی که خواستگارم بیاد فقط آب میخوردم که نمیرم. لب به غذا نمیزدم. تحسن کرده بودم خلاصه تو خونمون. سرتون رو درد نیارم. روز جمعه شد و خواستگاری به پا شد و مادر و خواهر و محسن که پسر خانواده بود اومدن و نشستن و مامانم اومد طبق رسم و رسومات چای ریختیم دادن دست من گفتن ببر تعارف کن ولی حواست باشه توی چشمای داماد نگاه نکن. من بدون اینکه بدونم چرا نباید توی چشمای داماد نگاه کنم با نارضایتی رفتم و چای و تعارف کردم. بر حسب اتفاق توی چشم داماد نگاه کردم. دیدم وای چه چشمای زیبایی. نگاه اولش منو گرفت. محسن هم نگاهش رو دوخت توی چشم من. خلاصه مراسم تجملاتی چای پخش کنی تموم شد و اون روز خواستگارم رفت و به مامانم گفتن که خبر میدن. 2 روز بعدش زنگ زدن و مادر محسن گفت اگه اجازه بدید میخوان با پسرشون بیان تا اینکه من و محسن حرف بزنیم و من هم بیتابانه منتظر لحظه‌ای بودم که باهاش حرف بزنم ببینم میذاره برم به درسم ادامه بدم یا نه. مامانم قرار 2 روز دیگر رو گذاشت. روز موعود رسید. من با محسن رفتیم توی اتاق و با هم حرف زدیم. اولش من زدم زیر گریه. محسن خیلی ناراحت شد. براش درد و دل کردم. من سال دوم دبیرستان رشته تجربی درس میخوندم و پدرم منو وادار به ازدواج کرده. محسن نگاهی کرد و گفت منیر جون شما منو پسندیدی؟ مکسی کردم و گفتم نمیدونم معیار شما از ازدواج چیه؟ آخه محسن مرد زیبا و جذابی بود. معلوم بود هر دختری اونو میپسنده ولی ایده های اون برام مهم بود و خانواده محسن با ما فرق داشتن و محسن به خاطر اینکه بیاد و دختری از خانواده خوب و دختری که آفتاب مهتاب ندیده باشه بگیره سراغ من اومده بود. حرفامون رو زدیم و تقریبا به نتیجه
نتیجه رسیدیم و در پایان گفتم آقا محسن اجازه میدید به درسم ادامه بدم و اون قبول کرد. اگه بتونی چیزی از زندگی کم نذاری میتونی به درست ادامه بدی. من هم قبول کردم و مراسم نامزدی و عقد کنون برگزار شد. همون سال من رفتم خونه بخت. تا 3 سال که من دیپلم گرفتم و میخواستم کنکور امتحان بدم زندگی بسیار خوبی داشتم، اما بعد از 3 سال کم کم دیدم محسن دوستای رنگ و رنگ پیدا کرده و هی دعوت میشیم به مهمونی و منم باید برم مهمونی. من به محسن گفتم عزیزم من باید برای کنکور درس بخونم. دیدم محسن مخالفت میکنه و میگه منیره من دیگه خسته شدم و دلم میخواد بچه دار بشم و تشکیل خانواده بدم. گفتم من حاضرم بچه دار بشیم ولی کنکورم میخوام بدم. اما بسیار مخالفت شدیدی کرد و دیگه دیدم باید استوب کنم. خلاصه همون سال من حامله شدم و یه پسر به دنیا آوردم و زندگی نسبتا خوبی داشتیم. و دیدم اگه بخوام دنبال درسمو بگیرم زندگیم از هم میپاشه. قبول کردم یه خانوم خانه‌دار بشم. ولی محسن وارد مرحله دیگه ای از زندگی شده بود. همش به مهمونی بازی و مراسم‌های مشروب خوری و خوشگذرونی و مسافرت‌های آنچنانی رو آورده بود و سرتون رو درد نیارم که اصلا خیلی خیلی عوض شده بود. من خیلی ترسیده بودم. دست به زن پیدا کرده بود. فحش میداد، سزا میداد. با کوچکترین خواستش اگه مخالفت میکردم با من دعوا میکرد. یه روز اومد گفت سعید دوستم با خانومش امشب میان خونه ما. بهش گفتم محسن جان بذار شب جمعه که من آمادگی پذیرایی رو داشته باشم بیان. قبول کرد. آخه من هم سختم بود با یه بچه چجوری یک شب چند مدل غذا درست میکردم. سعید و خانومش خیلی سانتیمانتال بودن. نمیشد ازشون پذیرایی معمولی کرد. یک شب مونده بود به مهمونی که دیدم محسن گفت منیره جان اگه کارات تموم شد با هم کمی حرف بزنیم. گفتم حتما میام، بچه رو کمی نگه دار، من کارام زودتر تموم میشه میام. اینم بگم حوصله بچه داری هم نداشت، علاقه چندانی هم به بچه نشون نمیداد، اصلا عوض شده بود. کارم تموم شده بود، دیدم داره قرقر میکنه، بیا خسته شدم، اینم بچه است که ما داریم. که من خیلی ناراحت شدم. گفتم کاری نکرده، اگه گریه نکنه شلوغ نکنه که بهش بچه نمیگن. در هر صورت اخماشو کرد تو هم و دیدم گفت حاضری حرف بزنیم؟ گفتم با کمال میل. پذیرفتم، نشستم پلوش. گفت منیر یه پیشنهاد بهت میدم، باید قبول کنی. من که نمیدونستم چی میخواد بگه. گفتم باشه. گفت تو ازم خیلی چیزا خواستی، من تا حالا قبول کردم، حالا نوبت منه. گفتم باشه. گفت سعید و خانومش فرهنگ زندگیشون با ما فرق میکنه. گفتم خب. گفت من با سعید به تفاهم رسیدیم که فردا شب که میان خونمون کمی منمن کرد و که باید یه سکس 4 نفره داشته باشیم. من ماتم برد. گفتم چی شد؟ چی گفتی؟ محسن گفت یه بار گفتم شنیدی، نه نباید بیاری. کمی نگاه کردم، میترسیدم چیزی بگم چون این محسن اون محسن اولی نبود، خیلی تغییر کرده بود. دید خیلی حالم بد شده. گفت برات یه گردنبند گرونم خریدم. هیچی نگفتم. گفتم لابد میخواد منو اذیت کنه، شوخی میکنه. اون شب تموم شد و شبش مهمونا اومدن، مشروب سرو شد. من دیدم اصلا این مهمونی خیلی فرق میکنه با اون زمانهای دیگه. سیگار آوردن بیرون و کشیدن و به منم تعارف کردن. من دیدم بوش با همیشه فرق میکنه. شوهرم گفت منیر دست رد به سینه سعید نزن، بگیر و بکش. من یه پک زدم. دیدم خدایا دگرگون شدم. حالا هوای خونه عوض شده بود. محسن صدای آهنگو زیاد کرده بود، میرقصیدن. محسن اومد و دست سعیدو گذاشت توی دست من. من احساس کردم حالت تهوع شدید گرفتم. اینم بگم که پسرمو اون شب محسن گذاشته بود خونه مامانم. رفتم سریع به عنوان اینکه حالم خیلی بده توی اتاق خوابم و موبایلمو برداشتم. رفتم توی حموم، 2-3 دفعه بالا آوردم. زنگ زدم به برادرم، گفتم اینه امشب، خودتو سریع برسون. آخه خونمون با مامانم یه کوچه فاصله داشت. برگشتم توی حال خونه و محسن اومد گفت منیر خوبی؟ گفتم حالم بده، دارم میمیرم. واقعا حال بدی داشتم، شبیه به سکته بود. داداشم زنگ زد بود به پلیس و اومده بود یه راست خونه ما. زنگو زد. محسن گفت درو باز نکن. گفتم بابا بچه‌مون بهانه گرفته لابد، بذار باز کنم، ردشون میکنم برن. محسن گفت منیر هر جوری هست باید امشب سکس 4 نفرمون برقرار باشه. گفتم باشه بابا شک نکن. برادرم اومد بالا و پشت سرش هم پلیس اومد. اون موقع بود که محسن فهمید چه خبره. دستگیرشون کردن و محسن و دوستاشو محاکمه کردن و طلاق گرفتم و به خاطر بیکفایتی محسن بچه رو دادن به من. بزرگش کردم، کنکور امتحان دادم، قبول شدم و الان یه خانم دکتر بسیار متبحر هستم. پسرم هم بزرگ شده و در بیمارستان با یک پزشک متعهد آشنا شدم و پسرمو قبول کرده و زندگی بسیار خوبی دارم. محسن 10 سال از این موضوع میگذره، هیچ وقت سراغ پسرش رو نگرفته. من از اینکه پسرم پدرش چنین بی‌عاطفه است رنج میبرم، ولی شوهرم نهایت محبت رو به پسرم داره و جای پدرش رو براش پر کرده. این بود داستان پندآموز زندگی من. از تو بگذشتم و بگذاشتم از بادگران، رفتم از کوی
پای تو لیکن عقب سرنگران. ما گذشتیم و گذشت آنچه تو با ما کردی، تو بمان و دگران وای به حال دگران. تا داستان بعدی پرشور و گرم همراه رادیو ممنوعه. بمونید.